درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به تو. افشین هستم با 409مین آپوزیت. آپوزیت با هدف اطلاع رسانی و ثبت تاریخ ساخته میشه. این برنامه اختصاص داده شده به سخنرانی‌های عاجزانه رهبر سرداران قاچاقچی و پاره‌ای از اتفاقات مربوط به آن. این روزها به نظر میرسه اعضای جمهوری اسلامی از صدر تا ذیل 4 نعل در حال فاصله گرفتن از جمهوری اسلامی هستن. پس میریم به سراغ صدر یا بلند پایه ترین مقام در جمهوری اسلامی، شخص ولایت فقیه ملقب به رهبر فرسودگان. به نظر میرسه رهبر فرسودگان پس از سقوط نابهنگام و غافلگیر کننده شریک منطقه‌ای و مهمترین همپیمان سیاسیش در منطقه غرب آسیا سخت دچار تزلزل افکار و دستپاچگی مشهودی شده که اتفاقاً قراره در این برنامه به همان شهود بپردازیم. ایراد 3 سخنرانی در کمتر از 2 هفته را میتوان بی سابقه و از نخستین آثار دستپاچگی مورد بحث رهبر فرسودگان دانست. این دستپاچگی مانند موجی در حال انتشار در ساختار قدرت و نظام سیاسی جمهوری اسلامی است. سخنرانی نخست به طور مستقیم عنوان تحولات منطقه را یدک می‌کشید و درست 2 روز بعد از سقوط بشار اسد ایراد شد و بیشترین حجم سوتی رو در خودش جای داده بود. بله ما رکورد زدیم. بله، میشه گفت نوعی رکوردزنی ولایت فقیه محسوب میشد که در کارنامه‌اش ثبت دادیم، یعنی در آپوزیت 408 به تفصیل به اون سوتی‌ها پرداختیم و در کارنامه‌اش ثبت شد. از آنجایی که سخنرانی نخست افتضاح از آب در اومد، رهبر فرسودگان به سرعت در صدد جبران مافات بر اومد و در کمتر از 1 هفته 2 سخنرانی دیگه به یک بهانه ایراد کرد. بهانه هر دوی سخنرانی‌ها تولد دختر پیامبر اکرمشون بود. اولی برای بانوان و دومی برای مداحان. رهبر فرسودگان تلاش زیادی کرد در این 2 سخنرانی به اصل موضوع که مضمر شدن تمام تشکیلات آتش پراکنی و شرارت ورزی جمهوری اسلامی در منطقه بود نپردازد. اما نمیشد که. دست و پای زیادی زد تا خودشو آروم و بی‌توجه به قضیه نشون بده و این 2 سخنرانی رو فلسفی و مذهبی جلوه بده. با این حال خیلی ریز و نامحسوس و یواشکی یه اشاراتی هم به اصل قضیه کرد. سخنرانی اولی برای بانوان ایراد شد و چون برای بانوان ایراد میشد فقط بانوان در سالن حضور داشتن. این هم منطقه آخوندیه. تزیین سالن با پرده های قرمز یادآور روشن کردن چراغ قرمز در محله‌های خاص برخی از شهرهای اروپایی بود. حقیقتاً دلیل استفاده از رنگ قرمز جیغی در دیدار با بانوان رو هنوز متوجه نشدم. بگذاریم. ولایت فقیه نشست جلوی پرده‌های قرمز و برای بانوان درباره فاطمه زهرا حرف زد. درباره فاطمه زهرا سلام الله علیها اونچه که من میتونم عرض کنم این است که این بزرگوار، این بانوی جوان از شگفتی‌های آفرینشه. ایشون راجع به دختری صحبت میکنن که 9 سالگی شوهرش دادن و 18 سالگی هم از دنیا رفت. در این 9 سال هم 5 بار زایمان داشت. شاید منظور رهبر فرسودگان از شگفتی آفرینش هم همین بود. این بانوی جوان از لحاظ معنوی به جایی برسه که خشم او موجب خشم خدا بشه، خوشنودی او مایه خوشنودی خدا بشه. هر جا او خشمگین بشه خدا خشمگین میشه. خدایی که با خشم یه انسان خشمگین میشه و با خوشحالی یه انسان خوشحال میشه به یه دکان چه باید داره. به هر حال نمونه‌ای بود از خرافات شیعه که توسط آخوندها تو سر مردم کرده میشه. اینو برای ثبت در تاریخ گذاشتم تا آیندگان ببینن ولایت فقیه در قرن 21 هم دست از این حرفا بر نمی‌داشته. مسئله اینه که در عصر اینترنت و هوش مصنوعی دیگه این خرافات رو نمیشه تو سر مردم فرو کرد. حتی همون بانوانی که تو پارچه‌های سیاه پیچونده شدن و 4 زانو و 2 زانو روی زمین پای منبر این آخوند عقباز نشونده شدن هم این خزعبلات رو باور نمی‌کنن، هرچند که تظاهر کنن. در ادامه رهبر فرسودگان از فاطمه زهرا و خرافات 1400 ساله اومد بیرون
به تاریخ واقعی و تحولات مربوط به زنان در 100 سال گذشته غرب البته رسید. باز هم سخنان تکراری در خصوص انگیزه های غربی ها در اعطای آزادی ها به زنان و ناله و نفرین از بی‌صداقتی سیاستمداران غربی و از این حرفا. خلاصه رهبر فرستادگان یه 20 دقیقه از همین سخنان کسل کننده تکراری ایراد کرد تا رسید به یک منشور. اگر ما بخواهیم یک منشوری از دیدگاه اسلام درباره زن تنظیم بکنیم که موادی داشته باشه این منشور، توجه فرمودید؟ ولایت فقیه هم فهمیده که دیگه ذکر و دعا جواب نمیده، برای همین از آیت الکرسی و مفاتیح الجنان رسیده به منشور. در ذیل توضیح این منشور تازه متولد شده کاشف به عمل اومد که ای دل غافل، زن و مرد با هم برابرن در اسلام. اصلا تو قرآن گفته. یعنی چه؟ یعنی زن و مرد زوجند، مکمل یکدیگرند. این در قرآن به صراحت بیان شده. والله جعل لکم من انفسکم ازواجا. توجه کردی؟ برای همین بانوان رو اونجا 4 زانو 2 زانو رو زمین نشوندن و این خودش رفته اون بالا رو صندلی نشسته. این نمونه احترام مرد به زن در اسلامه. فقط معلوم نیست ازواج این مادرانی که اونجا 2 زانو 4 زانو رو زمین تنگم نشسته بودن کجا بودن تا اون بچهای بدبختی که همراه مادران ابلهشون به این حسینی آورده شدن رو نگهداری کنن. زبون بسته ها پاره شدن از بس جیغ زدن. احتمالاً هنوز از وجود چنین منشوری در اسلام آگاه نشده بودن. برای رسیدن به حیات طیبه این زن و مرد هیچ تفاوتی با هم ندارن. عرض نکردم جمهوری اسلامی 4 نعل داره از جمهوری اسلامی فاصله میگیره؟ انگار نه انگار 46 ساله با توسری روسری سر زنها کردن. قوانین تبعیض آمیز بر علیه زنها تصویب کردن. انگار این مردک حقه‌باز رهبر جمهوری اسلامی نبوده. لال بوده تا حالا بگه زن و مرد فرق با هم ندارن. قانون اعطای گذرنامه با اجازه شوهر یا پدر رو بردارن. قانون نصف ارث به فرزند دختر رو ملغا کنن. به زنان هم حق طلاق بدن و موارد دیگه. البته انسان ها یه جور نیستن. در بین زنها در بین مردها بعضی توانایی بیشتری دارن، بعضی کم دارن، اما بین زن و مرد به عنوان زن و به عنوان مرد هیچ تفاوتی در رسیدن به حیات طیبه وجود نداره. اما در اسلام اینا یه زن خودش نمیتونه تشخیص بده چه جوری به حیات طیبه برسه. یه آخوند مفخور باید براش تعیین کنه چی بپوشه یا چطور بپوشه و اگر گوش نکنه همچین به سر یه دختر جوان ضربه میزنن تا خونریزی مغزی کنه و از دنیا بره. نوجوانانی هم که میان به این وحشیگری اعتراض میکنن و با شلیک مستقیم یا زیر شکنجه میکشن. همه این کارها زیر نظر و به دستور همین آخوند عقب مونده در ایران انجام شده که الان داره ادای ژان ژاک روسو رو در میاره. یه وقت دیدی به اینم یه جایزه صلح نوبل دادن. بنده حتی معتقدم بسیاری از مسائل زنانه که موضوعش زنان هستن و مردها درست موضوع رو تشخیص نمیدن باید از مجتهد زن تقلید کنن خانم‌ها. یا بابا الهوایج انگاری راستی آخر زمان شده. از کی تا حالا مجتهد زن داریم؟ شاید تغییر جنسیت دادن یه سری از مجتهدین ما خبر نداشتیم. به هر حال اینم جهت ثبت در تاریخ اینجا گذاشتم تا آیندگان ببینن جمهوری اسلامی به چه حقه‌ها که متوسل نشد دم آخری. این هم چند جمله راجع به زن، یک کلمه راجع به مسئله منطقه بگم. بالاخره بعد از 45 دقیقه روده درازی و مزخرف بافی رفت سر اصل مطلب. با این حرکتی که در سوریه انجام گرفت و با جنایت هایی که رژیم صهیونیستی داره انجام میده و جنایت هایی که آمریکا داره انجام میده و کمک هایی که بعضی دیگه به اینها میکنن،
عارضم به حضورتون که بعد از سقوط دولت فاسد بشار اسد و باز شدن درب زندان‌های مثل زندان سید نایا، همه دنیا دیدن کی داشت تو سوریه جنایت میکرد و کیا داشتن به جنایتکارا کمک میکردن یا ازش حمایت میکردن. خیال کردن که قضیه مقاومت تمام شد. اینها سخت تر اشتباهن. البته به نظر میرسه اینا همچین خیالی نکردن. فعلا دارن بازوهای اختاپوس رو قطع میکنن که همچنان در جریانه، اما سر اختاپوس مقاومت مونده هنوز. باید دید اینا قراره چی کار کنن، قطع میکنن یا له میکنن. روح سید حسن نصرالله زنده است، روح سنوار زنده است. شهادت اینها رو از عرصه وجود بیرون نبرد، جسم اینها رفت. روحشون باقی است، فکرشون باقی است. داره به خودش روحیه میده، چون حتی بسیجیان دو عالم هم با این حرفا چیز نمیشن، یعنی متقاعد نمیشن. یعنی حتی در ذهن عقب مانده بسیجیان دو عالم هم این سوال پیش میاد که اگه روح حسن نصرالله با جسمش فرقی نمیکرد، پس چرا جسمش رو 20 متر زیر زمین قایم کرده بودن؟ همین که رهبر مقاومت به روح سرداران مقاومت متوسل میشه و شکل مبارزه رو از سخت افزاری به نرم افزاری روحانی تقلیل داده، خودش نوعی عقب نشینی محسوب میشه. اونم چه عقب نشینی؟ یه چیزی تو مایه‌های اذعان به شکست یواشکی. البته رژیم صهیونیستی به خیال خودش داره خودش رو از طریق سوریه آماده میکنه که نیروهای حزب الله رو به خیال خود محاصره کنه و ریشه‌کن کنه، اما اون کسی که ریشه‌کن خواهد شد اسرائیله. باشه. آحاد ملت خصوصا ولایت مداران در جریان نتایج پیشگویی‌های رهبر فرسودگان هستند، ولی خب بدین وسیله ما رو هم از آخر عاقبت حزب الله آگاه کرد. قراره از طریق سوریه و جنوب لبنان محاصره بشن و تتمه‌شون هم ریشه‌کن بشه. اینم گفت که وقتی این اتفاق افتاد ما یه دفعه سورپرایز نشیم. ما در کنار مبارزین فلسطین ایستادیم، در کنار مبارزان مجاهد فی سبیل الله حزب الله ایستادیم و از اینها حمایت میکنیم، هرچه بتوانیم به اینها کمک میکنیم. که البته تو سخنرانی قبلی اذعان کرد که نمیتونن کمک کنن، یعنی اگه بخوانم نمیتونن. اینجا به من آمدن گفتن که همه امکاناتی که برای سوری ها امروز لازمه ما آماده کردیم، آماده ایم که بریم. آسمان ها بسته بود، زمین بسته بود. عرض نکردم رهبر فرسودگان بعد سقوط بشار اسد دچار تزلزل افکار شده؟ آلزایمر موضعی گرفته. به هر حال اون چه به ما مربوط میشه اینه که جمهوری اسلامی اگه بخواد هم دیگه نمیتونه پولهای ما رو آتیش جنگ‌های نیابتی منطقه غرب آسیا بریزه. به اون قله ممکنه من و شما نرسیم و حتما هم نمیرسیم، اما به سمت اون قله باید حرکت کنیم. هنوز خودش از تک و تا نمیندازه برای گول زدن بسیجیان دو عالم. اما رهبر فرسودگان که حس کرده بود هنوز افتضاح سخنرانی نخستین بعد از سقوط بشار اسد ماسمالی نشده، تنها 5 روز بعد از سخنرانی برای بانوان دوباره به روی منبر بازگشت. دیدار فرمایشی دیگه‌ای ترتیب داد تا فرصت بالای منبر رفتن فراهم شه. این بار به دست به دامان مداحان شد. مداحان رو میشه در زمره بیسوادترین و عامی‌ترین گروه مفخران درگاه ولایت برشمرد. یعنی چندین هنر اینجا با یکدیگر همراه شدن، مداحی رو به وجود آوردن. فقط خواستم آیندگان با سطح درک و شعور ولایت فقیه از هنر آشنا بشن، ببینن هنرمندان این مملکت چی کشیدن در دوره حکومت فقیه. در این سخنرانی هم نخست از فاطمه زهرا گفت، بعد مداحان رو مدح و نصیحت کرد و بعدش رفت سر اصل قضیه. امروز سرخط خبرهای منطقه ما مسائل سوریه است. من تحلیل نمیخوام بکنم. آخوندا وقتی میگن نمیخوان یه کاری بکنن یعنی میخوان اون کارو بکنن، مخصوصا وقتی اینجوری تأکید میکنن. من حرف دارم تو این زمینه، چند نکته که همون تحلیل بود.
اما این نکته ها خودش حاوی نکته های دیگری بود که به شناخت وضعیت روحی روانی این روزهای رهبر فرسودگان کمک میکنه. نکته اول، یک گروه اغتشاشگر فعلا مخالفان بشار اسد از گروه تروریستی ترفیع درجه گرفتن به اغتشاشگر. شاهد یه جور عقب نشینی تحلیلی ادبی بودیم از رهبر فرسودگان. با کمک دولت‌های خارجی و با برنامه‌ریزی اونها و با نقشه اونها توانستند از ضعف‌های درونی کشور سوریه استفاده کنند. منظورش دولت سوریه است که داشت از اینا کمک میگرفت. 3 روز قبل از سقوط بشار اسد هم وزیر خارجه‌اش فرستاد اونجا تا تنفس مصنوعی بده به دولت سوریه. یعنی کمک‌های جمهوری اسلامی نتونست دولت سوریه رو سرپا نگه داره و کمک‌های دولت‌های خارجی چربید. نکته‌ای که نمیشه قایمش کرد همینه: شکست جمهوری اسلامی در میدان. برنامه آمریکا برای تسلط بر کشورها یکی از دو چیزه: یا ایجاد یک حکومت فردی استبدادی مثل حکومت جمهوری اسلامی که آمریکا موفق شد سال 57 در ایران انجام بده، که برن باش بسازن، حرف بزنن، منافع کشور رو تقسیم کنن بین هم، یا یه دشمنی ساختگی به وجود میارن و دزدی از اون مملکت رو زیر اون دشمنی قایم میکنن، زیر اون پرچم سوزی و مرگ بر گفتن قایم میکنن. یا این اگر این نشد هرج و مرج. پس شاید هم آمریکایی‌ها دست نداشتن در سقوط اسد، چون از تصاویر اخباری که از سوریه مخابره میشه اغتشاش استنباط نمیشه. شاید هم رهبر فرسودگان درک ناقصی از سیاست‌های آمریکا داره. شاید هم همه اینا رو میدونه، داره دروغ میگه تا شکست خودشونو کوچیک جلوه بده. میخواد بگه اگه ما سوریه رو باختیم عوضش اونجا هرج و مرج شد، تا همین بسیجان دو عالم بازم کنارش بمونن. این نکته نشان میده رهبر فرسودگان چقدر دردش گرفته از سقوط اسد. حالا به خیال خودشون احساس پیروزی میکنن. رهبرهای حماس رو یکی پس از دیگری به بهشت فرستادن که رهبر فرسودگان اسمی از اون رهبر اولیه نبرد. حسن نصرالله رو به هلاکت رسوندن. همه انبارهای مهمات حزب الله لبنان رو هم دود کردن. بشار اسد رو هم از سوریه بیرون کردن. رهبر مقاومت هم به این روز انداختن. به خزعبل بافی و مسخره عام و خاص شدن. این خود پیروزیه، احساسش نیست. اینا احساس میکنن به پیروزی رسیدن و به گزافه گویی افتادن. آها، پس یه چیزی شنیده بیشتر دردش گرفته. یک عنصر آمریکایی از مسئولین آمریکایی جزو گزافه گویی‌هاش یکی اینه. عنصر آمریکایی کی بوده؟ چی گفته حالا انقدر فشار آورده؟ که ما مجموعه از حرفش این تصریح نمی‌کنه بین. خب پس تصریح نمی‌کنه موردی نداره دیگه، ترس نداره که. اما حرفش اینه، در لفافه بیان میکنه. ای وای خیلی خوب، بگو ببینیم چی گفته رهبر مقاومت انقدر ترسونده. میگه هر که در ایران اغتشاش کنه ما کمکش میکنیم. احمق‌ها بوی کباب شنیدن. بله نفهمیدم. کباب؟ نکنه دو مرتبه کسی که کباب شده ما خبر نداشتیم. معلوم شد اون عنصر آمریکایی بدجوری رهبر مقتدر اقتدارگرایان رو ترسونده. بیچاره افتاده به فحش و متلک پرانی کوچه بازاری. البته انصافاً باید بهش حق داد. وقتی انسان دیده نتیجه حمایت آمریکا از اغتشاش چی شده در سوریه، خب میترسه دیگه. نکته دوم، عنصر صهیونی تظاهر میکنه به پیروزی. پس نکته دوم هم همون ادامه نکته اوله، هنوز گیر کرده تو پیروزی اونا. هر جور شده میخواد بگه ما شکست نخوردیم. این پیروزی نیست. این پیروزی نیست. مانعی در مقابل شما نبود. این پیروزی نیست. البته جوانهای غیور
شجاع سوری هم بلا شک شما رو از اینجا بیرون خواهند کرد. تصاویری که این روزها از سوریه بیرون میاد نشون میده جوانهای غیور و شجاع سوری سرگرم دستگیر کردن شکنجهگران و جنایتکاران دولت بشار اسد هستند. احتمالاً انتشار همین تصاویر هم در تضعیف روحیه رهبر فرسودگان بی تأثیر نبوده. بریم سراغ نکته سوم. نکته سوم، در تبلیغات گوناگون مرتب با جمهوری اسلامی طرفن دیگه، مرتب میگن که جمهوری اسلامی نیروهای نیابتی خودش رو در منطقه از دست داد. اینم یه غلط دیگه. جمهوری اسلامی نیروی نیابتی نداره. عرض نکردم جمهوری اسلامی 4 نعل داره از جمهوری اسلامی فاصله میگیره؟ بفرما، اینم سندش. رهبر تروریستای منطقه غرب آسیا که فرماندهان سپاهش تا همین چند ماه پیش با پرچم نیروهای منطقه‌ایشون عکس یادگاری میگرفتن، میگه ما نیروی نیابتی نداریم. در مورد حضور منطقی ما، حضور ما به معنای تقویت دوستانمون و تقویت هوادارانمونه. هر کسی با اسرائیل مبارزه کند و رژیم صهیونیستی رو بکوبد و مقاومت رو تایید کنه، ما از او حمایت می‌کنیم. حالا همین آدم میگه ما نیروی نیابتی نداریم. آخوند یه همچین موجودیه. البته حمایت از دوستان منطقه‌ایشون از جیب مردم ایران بوده و صدها میلیارد دلار برای مردم ایران آب خورده در این چند دهه گذشته. حالا بعد از دود کردن همه اون پولها و تحمیل انواع و اقسام تحریم‌ها و محدودیت‌ها به مردم ایران که اونم یه چند صد میلیارد دلار دیگه برای مردم ایران هزینه داشت، کلاً زده زیرش و میگه ما اصلا نیروی نیابتی نداشتیم. یمن میجنگه چون با ایمان حزب الله میجنگه، قدرت ایمانی او رو به میدان میکشونه. یعنی ربطی به پولها و سلاحایی که اینا تو منطقه میپاشوندن، این پهپادها و موشک‌های بالستیکی که به حزب الله لبنان یمن میدادن، حوثی‌های یمن میدادن، رو اینا ربطی نداشت، چون ایمان داشتن میرفتن. پس این مستشارای بدبخت و فلک زده‌ای که میفرستین توی منطقه ها چی بود؟ تحولات یمن تازه ترین نشانه تاثیرگذاری جمهوری اسلامی در اوضاع منطقه است. محافل سیاسی می‌دانند که انصارالله یمنی حزب الله لبنان است. حضور حزب الله در لبنان مهمترین نشانه از صدور انقلاب ایران است. نفوذ ایران در لبنان بعد نظامی و سیاسی دارد، به طوری که روند سیاسی این کشور به ایران گره خورده است. اینا رو وقتی کپکشون خروس میخوند از تلویزیون تحت امر همین آخوند حقه‌باز پخش میکردن و به خورده بسیجیان دو عالم میدادن. دزدی‌ها و فساد حکومتشون رو زیر همین مثلا پیروزی‌ها قایم کرده بودن. حالا همون هم دستشون گرفته شده. اینا موندن و یه حکومت فاسد بدهکار شکست خورده در همین زمینا. از اول هم یه بازی بود. این سپاهی‌ها و بسیجی‌ها که گول می‌زدن و می‌فرستادنشون به این کشورها و جونشون از دست میدادن هم توی این بازی بودن و گناهشون این بود که به آخوند اعتماد کرده بودن. این عبرتی بشه برای بقیه بسیجیان و آیندگان. بسیار جلسه نورانی و معنوی و شیرینی بود. هرچه در فهمت آید آن بود مفهوم تو. امیدوارم این برنامه رو مفید یافته باشید و به امید پیروزی در همین نزدیکی. بدرود.